با جلسه 17 از رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه با منوی پراپرتیز دیوارها آشنا بشیم، آیتم هاشو بشناسیم و آپشن بار مربوط به دیوارها رو با هم بررسی کنیم. بعد میخوایم ببینیم که اتچ کردن دیوار یا اینکه دی اتچ کردن دیوارها چی هستن، با ادیت پروفایل در دیوار آشنا بشیم و ایجاد اوپنینگ در دیوارها و گزینه وال اوپنینگ. خب ازتون خواهشمندم که اگر ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو ما رو لایک کنید و اگر از آپارات ما رو تماشا می‌کنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوهای ما رو لایک فرمایید تا در ادامه این مسیر حامی ما باشید. طبق معمول من وارد پاورپوینت هم میشم. خب همونطوری که گفتیم قرار در مورد پراپرتیز، آپشن بار برای دیوارها، پراپرتیز دیوارها، اتچ دی اتچ، ادیت پروفایل در مورد دیوارها و وال اوپنینگ صحبت کنیم. من ابتداً اسلاید های پاورپوینت رو میارم. خب اول میخوام در مورد آپشن بار دیوار که گفتیم قرار با هم صحبت کنیم ببینیم آیکون چین برای ما در این قسمت چه کاری انجام میده. آیکون آفست رو بعد از اون بهتون میگم، بعد از اون آیکون ریدیوس رو بهتون میگم و بعد در مورد جوین استاتوس صحبتی کنیم، ببینیم که جوین استاتوس چی کار انجام میده و بعد از اون میخوام حالا وارد پراپرتیز بشیم که موقع دوباره برمیگردیم به پاورپوینت هم ببینیم چه نکاتی رو میخوایم بگیم. خب رویت رو باز کنم، این رو دستور وال، اینجا گزینه در نام چین. وقتی من توی رویت ترسیم میکنم، رویت سلسله‌وار یا زنجیروار پشت هم میتونه برای من دیوار ترسیم کنه تا زمانی که من دکمه اسکیپ رو نزدم. حالا میتونم بیام جای دیگه دیوارم شروع کنم ترسیم کردم، ولی اگر این چین رو بردارم یک کلیک کنم و کلیک بعد دیگه در آزاد میشه و در ادامه اون دیوار به صورت زنجیروار آیتم رو ترسیم نمیکنه. خب این یکی از مواردی بود که برای ما مهم بود. پس چین همونطور که از نامش پیداست که ترجمه فارسیش میشه زنجیروار، به صورت سلسله‌وار یا زنجیروار ترسیم کنه و وقتی برمی‌دارید به صورت سینگل دیوارها رو برای شما ترسیم میکنه. خب این یکی از آیتمایی بود که باید آشنا میشدید. یکی از آیتمایی که توی آپشن بار دیوار هم دارم به جز چین آفست هستش. من چین رو فعال میکنم، یک دیوار رو میکشم، میخوام یه دیوار دیگه بکشم، قبل از ترسیمم یه آفست میدم به میزان 1 متر. خب حالا وقتی من خواهم رو ترسیم کنم، این از دیوار من 1 متر از اون انتهای دیوار قبلیم فاصله میگیره. از کجای این دیوار فاصله میگیره؟ از لوکیشن لاینی که واسه دیوار قبلی من تعریف شده بود این داره فاصله میگیره. لوکیشن لاین دیوار قبلی من روی وال سنتر لاین بوده، یعنی مرکز دیوار قبلی من تا این دیوار، تا مرکز این دیوار 1 متر فاصله داره. با هم ببینیم. من ترسیم رو انجام میدم، دستورم خارج میشم، با دیستانس هم مثلا یک فاصله رو بزنم. این مرکز دیوار، این مرکز. ببینید 1 متر رو به شما نشون میده یا 1000 میلیمتر. حالا اگر من می اومدم میخواستم وقتی دیوار رو ترسیم کنم
از لبه این کنج شروع میکردم مثلا ترسیم کردم و این آفست 1000 رو هم بهش میدادم، 1000 میلیمتر رو. ببینید از لبه این کنج به سنتر. چرا باز به سنتر؟ چون هنوز لوکیشن لاین من روی وار سنتر لاینه. باز هم به سنتر این دیوار 1 متر فاصله میگیرم. من حالا دفعه عمودی مثلا براتون ترسیم میکنم، حالت مختلف رو ببینید. میام اینجا دوباره روی دیستنس از اینجا میگیریم تا مرکز این رو به ما نشون بده. بله ببینید وال سنتر لاین من روی 1000 هست یا همون 1 متر. خب من اینجا یک مدل دیگه ترسیم کنم، این دفعه بذارم روی کور سنتر لاین، یعنی مرکز هسته دیوار. یا بذارم یه جای دیگه با هم بریم. فینیش فیس اکستریور رو مشخصی کنم، اتمام نازکاری جداره خارجی من. یعنی اگه من الان این آفست رو بدم 1 متر، بیام اینجا یه ترسیم بخوام انجام بدم، ترسیمم رو انجام که بدم، در حقیقت فینیش که میشه این پایان من باید تا ابتدای اینجا 1 متر باشه. با هم ببینیم 1 متر. یعنی الان نسبت فینیش اکستریور من این رو سنجید. خب من آفست رو بهتون گفتم، چین رو گفتم، این سراغ ردیوس. بین ردیوس چیکار میکنم برای شما؟ شما دارید به صورت زنجیروار دیوار ترسیم میکنید. حالا صافم بکشم. حالا اینجا مثلا من دارم دیوارامو به صورت پشت سرم دیوار ترسیم کنم. میخوام هر لحظه که من دیوار دارم ترسیم کنم از این دیوار به این دیوار به صورت عمود نیاد، یه شعاعی رو برای من بده. مثلا من میدم این شعاع رو مثلا موقع ترسیم دیوارم تنظیم میکنم. ردیوس رو روی 80 سانتی متر یا 800 میلی متر. حالا وقتی که شروع به ترسیم یه دیوار میکنم، دقیقا این انحنا رو خودش برای من میزنه. چه زمانی نمیزنه؟ مثلا من این دیوار رو میکشم، این انحنا رو زد، این دیوار رو میکشم. ببینید الان برای من نزد، هیچ انحنایی مشخص نکرد، دیوار به این صورت رفت. چرا؟ چون این اندازه این طول انقدر نبود که بتونه 80 سانت من رو، در حقیقت این شعاع 80 سانتی من رو پوشش بده. به خاطر همین دیوار من ناقص ترسیم شد. خب اما اگه بخوایم در مورد گزینه دیگه با هم صحبت کنیم، گزینه جوین استاتوس هستش. من یه دیوار میکشم، میاد اینجا صاف میخوره به این. ببینید ادغام شد توی این دیوار، ادغام شد. حالا این گزینه رو الو میکنم دیسالو، میکشم میذارم به این دیوار. هیچ ادغامی رو صورت نمیده. اینو یه دیوار مجزا گرفت، اینو یه دیوار مجزا گرفت. پس ببینید این گزینه در حقیقت یک لحظه خیلی خوب. اینجا من توی وال اگر بذارم رو دیس الو، وقتی میخوام این رو بیارم میذارم اینجا، جوین صورت نمیگیره. اما اگر توی والم این گزینه رو گذاشته باشم روی الو، وقتی این رو میخوام بیارم میذارم به دیوارم، جوین صورت میپذیرد. الان به توجه مشخص شد. خب اومدیم این آیتم رو هم با هم بررسی کردیم. آپشن بار دیوار رو براتون بستم. بریم صحبتی کنیم در مورد دیوار. من وقتی دیوار ترسیم میکنم
یه قسمتی داره این دیوار من، خب پراپرتیز منه، مشخصات منه، مشخصاتی که وجود داره. اگر من بیام توی این موقعی که میخوام دیوار رو ترسیم کنم، تو مشخصات دیوارم، دیوار رو به صورت عمود به محور، مثلا به لول یکی که من دارم ترسیم میکنم میکشه، یک کراس سکشن داره، برای شما گذاشته رو ورتیکال، یعنی به صورت عمود میکشه. اگه من بیام اینجا این کراس سکشن هم بذارم روی حالت اسلنتد، چه اتفاقی میفته؟ میاد به این یک شیبی میده به این دیوار، مثلا من میزنم 30 درجه. این وقتی این دیوار ترسیم میشه، در حقیقت یک شیب 30 درجه با محور عمودی لول یک من پیدا میکنه. درست شو؟ سلنتر من اومد اینجا یه شیب 30 درجه. اگه من اینو بکنم منفی 30، برعکس این شیب میشه به اون سمت، به این شکل. الان برعکس شد. خب پس وقتی میخوایم یه دیوار شیبدار ترسیم کنیم، این رو باید از روی حالت کراس سکشن، تو قسمت پراپرتیز کراس سکشنش رو از روی حالت اسلنتد، از روی حالت ورتیکال بریم حالت اسلنتد قرار بدیم که شیبدار ترسیم کنیم. و شیب هم نسبت محور لول ماست که حالا وسط عمودی نسبت عمود به اون زاویه میگیره. خب ببینید یه چه گزینه‌هایی داریم میخوام به شما توضیح بدیم. میخوام بریم بگیم که پراپرتیزمون چیا داره. بریم با هم ببینیم پراپرتیزهای دیوار ما چه گزینه‌هایی داره. خب این یه دیوار، اینجا پراپرتیزش رو واسه من میاره. یه دونه نکته میخوام بهت بگم، نکته خیلی مهمیه، حواستو بده. من اگه اینجا من دیوار رو انتخاب کنم، الان سطح خارجی دیوار من رو به بالاه، سطح داخلیش رو به پایینه، یعنی اون آجرکاری بیرونه رو به بالاه، این حالا مثلا تایله رو به پایینه. اگه میخوام بچرخه این دیوار، یعنی برعکسشه، میتونم روی این یک کلیک کنم، به این شکل میچرخه. حالا از این ور نازکاری بیرونم، اکستریورم اومد به این سمت، پایینم نازکاری اینتریورم رفت به سمت، یعنی اینتریور سایتم رفت به سمت بالا. یه کار دیگه هم میتونی کنی، کلید اسپیس بار رو از روی کیبوردت فشار بدی، همین کار رو برات انجام میده. میبینید فلیپ میکنه، حالا به این ور یا به اون ور میتونی این کار رو انجام بدی. خب اینا رو گفتیم چی رو بگیم؟ اینا رو گفتیم بگیم اگه این داره میچرخونه، محور چرخشش این نقطه هاست. این دوتا نقطه آبی هم یه نقطه اینجا دارم، یه نقطه هم اینجا دارم، یعنی داره حول این محور میچرخه. نیا کن، درست شو؟ چرا حول این محور میچرخه؟ چون لوکیشن لاین دیوار شما روی وال سنتر لاین قرار گرفته. ببینید لوکیشن لاین رو وال سنتر لاینه. ببین الان اومد پایین برای شما 6 تا شکل کشید، گفت وال سنتر لاین داری، کور سنتر لاین داری، فینیش فیس اکستریور داری، فینیش فیس اینتریور داری، کور فیس اکستریور داری و کور فیس اینتریور داری. 6 تاش هم داره به نشون میده. قبلا هم تو جلسه گذشته کامل اینا رو به توضیحشو دادم. میام اینجا انتخابش چی کنم؟ میذارمش رو فینیش فیس اکستریور. خب یه کلیکی کنم اینجا، شکلمو دوباره انتخاب میکنم. ببین این نقطه آمدن این بالا، نقطه آمدن این بالا، یعنی اومدن توی فینیش نهایی سطح بیرونی دیوار من قرار گرفتن. حالا اگر من بزنم دیوار بچرخه، حول این نقطه میچرخه، میفته بالا و پایین. یکم رفت بالا اومد پایین. پس این همون جوری که تو ترسیم ها یادتونه تو جلسه گذشته صحبت کردیم چقدر مهم بود، تو این هم مهمه. بریم یه صحبت دیگه هم بکنیم. خب این هم ما هم دیدیم. اومدیم توی
لایه بندی دیوار رو صحبت کردیم، اومد تو پراپرتیز، برعکس کردن لایه بندی دیوار رو گفتم، اومد تو پراپرتیز، میخوام بریم سراغ بیس کانسترین رو صحبت کنیم. نیا کنیم یه دیوار داری، یعنی تو نماها دیوارامو پاک کنم، خیلی شلوغ شده. خب یه دیوار اینجا ترسیم میکنم، میام توی یکی از این نما، بذار دیوارم هم صافش کنم. خب این دیوار من یه بیس کانسترین داره، اوکی، یعنی میگه بیس شروع دیوار تو رو لول 1، تو میتونی این بیس رو بذاری لول 2. ببین دیوار همونجا شروع شده بالا ولی پایینش تغییر کرد، بیس دیوار شما تغییر کرد، درست شد؟ میتونی بذاری لول 3 باز همین شکل، باز بیس دیوارت رفت رو لول 3، امتداد دیوارت امتداد پیدا کرد. حالا بر اساس لول هایی که داری بذار اینجا لول هامونم بیشترش کنی، یکی دوتا لول من اضافه کنم شاید به کارمون بیا، همون مثلا لول های 3 متر و 20 باشن، یکی دوتا لول کافی. خب دیدی اینو؟ پس اینجا میتونی حالا بر اساس این تنظیم کنی رو چی باشه. پس بیس کانسترین رو هم متوجه شدی. یه بیس آفست دارم، میگه آقا قراره رو لول 3 قرار بگیره، اوکی مشکلی نداره، ولی میخوام یه ذره با لول 3 مثلا 20 سانتی فاصله بگیره از لول 3 کف این دیوارم، فردم 20 سانتی چنانش 200 میلیمتر 200 میدم اینجا میزنم. خب این چی میشه؟ یه 20 سانت از این کف میاد بالا. ببین این در حقیقت هنوز وصله به این لول ها، من این لول رو جا به جا کنم ببین اینم میاد پایین با این، درسته دیگه نشسته رو این لول ولی وصل بودنش رو به این لول حفظ کرده. خب ببین الان دیدی دیگه، دیدی بیس آفست برای چیکار کرد؟ لول هم جابجا کردن، دیدی چه اتفاقی نمیاد، وصله به لوله. یه دونم چی دارم؟ تاپ کانسترین دارم، درست شد؟ حالا این تاپ کانسترین چیکار میکنه؟ ببین من اومدم بهت اینجا بیس کانسترین رو گفتم، بیس آفست رو گفتم، تاپ کانسترین هم باید بگم. تاپ کانسترین خیلی راحته، میای اینجا میزنی روش، میگه این دیواره الان به جای وصل نیست، اینو قبلا توی درس گذشته صحبتشو کردیم، میخوام وصلش کنم، من بشه لول 5 بیرون کلیک کنم، الان وصل شد لول 5. پس تاپ کانسترینت دیوار به شما لول ها رو نشون میده که وصل به جایی یا وصل نیستش یا به کجا وصله. میتونم بیام وصلش کنم به لول 4. خیلی خوب، حالا بریم سراغ چی؟ تاپ آفست. آقا من میتونم همونجوری که پایین 20 تا فاصله دارم تا اگه بالا مثلا این 80 سانت از این لبه این لول بالاتر، مثلا فرض کن دیواره مثلا خرپشتت میخواین توی نشون فرض جان پناهت جان پناه مثلا 800 یعنی 80 سانت رفت بالای این لول. اگه من این لول رو تکون بدم باز این وصله به این لول. چرا وصله؟ چون تاپ کانسترینتش روی لول 4 قرار گرفته. خب بعد این سراغ اشتراک روماندینگه. آره روماندینگ رو میخوام بهتون بگم. ببینید روماندینگ چیه؟ آقا من الان رومو نمیخوام بهت بگم فقط میخوام چیزی که میگم رو گوش کنی، یاد بگیری، بفهمی روماندینگ چیه. گزینه اینجا توی پراپرتیز والت جا نیفته. یه دیوار میکشم
4 تا دونه دیوار به این شکل. این دیوارا. خب میام یه دیوار وسط اینا میکشم، درسته؟ جوین هم بذاریم باشه که جوین بشه دیوارم. یه دونه دیوار خب حالا اینجا این دیوار شما یه گزینه داره به نام روم باندینگ. اگه من این گزینه فعال باشه بزنم روی روم، به این شکل فکر کنم دیوارم جوین نیست. دیوارم جوین نشده. اجازه بدید من دیوارم شیب داره، جوین نشده. من دیوار بکشم که دیوار شیب دار بود. دیوار باید عمودی میکشیدیم. بخاطر همین مشکل خورده بود. من یه دیوار کشیدم. خیلی خوب. یه دیوارم میکشم به این شکل، به این شکل. درست شد. الان جوین هست. ببین من الان اینو کشیدم. اگر اینجا بیام روی روم بذارم اینجا، خب اینجا رو یه روم میشناسه، اینجا رو یه روم. چطوری این کار میکنه؟ ببین من اینجا یه دیوار دارم، روم باندینگ تیکش خورده. من اگر بیام اینجا اینو بذارم روی روم، بگم آقا به من مساحت بده، روم تگوید اریا، دقت کن چیکار کرد. یه ناحیه رو به من داد 119 متر مربع، یه ناحیه رو من داد 353 متر مربع. درست شد. اما اگه بیام تیکه اینو بردارم میگه که اون اتاقه رو باید حذف کنی، چون دیگه اتاقی نداری. روم باندینگ این دیگه دو جا رو هم جدا نمیکنه. من دیلیت روم رو میزنم، اوکی میکنم. ببین همهش اومد اینجا. این شد 478. درست شد. دوباره بخوام برگرده همون دیوار انتخاب میکنم، روم باندینگ رو میذارم، این شد 353 تا. این هم اینجا روممو میزنم، این هم شد 119 تا. فضاهای منو به این شکل من تفکیک کردش. اوکی. پس این روم باندینگ تفکیکی کنه این اتاقها رو از هم دیگه. خیلی راحت دیدید که چه کار میکنه. خب کراس سکشن هم که گفتم یه سری گزینه دارم خاموشه، اینا رو جلوتر بهت میگم چیه. بریم یه نکته ببینیم با هم. اما من دیوار رو انتخاب کردم، توی مودیفایش قرار گرفتم، تو تب مودیفایشم یه سری خب حالا امکانات دارم، یه سریشو بلدید، 90% رو بلدید، یه سریشو بلد نیستید. حالا بریم ببینیم چیکار میکنه. من اگر اینجا این تیک استراکچرال رو بذارم، این دیوار من میشه دیوار سازه‌ای. ببین چی اومد براش؟ تقویتی آرماتور اومد، ریباراش اومد، اریا زدن آرماتور. حالا بیشتر به بحث رویت استراکچر هم برگه که خب جلوتر، یعنی بعد از رویت معماری میگیمش. خب تیکه رو بردارم، طبیعتا میره این قسمت هم، چون دیگه این دیوار سازه‌ای نیستش. اما اینجا یه قسمتی داره که واسه آنالیز و ایناست که باش کاری نداریم فعلا، اصلا توی رویت معماری باش کاری نداریم. یه قسمتی داره استراکچرال یوزیج، میگه این دیوارت میخوای مثلا دیوار برشی باشه یا مثلا دیوار خدمت عرض کنم که دیوار برشی باشه یا دیوار حائل باشه.
دیوار برشی باشه یا دیوار حائل باشه. پس شما وقتی این دیوار رو میذاری رو دیوار سازه‌ای خیلی راحت میتونی یا دیوار برشی باشه یا دیوار سازه‌ای باشه. یه قسمت گذاشته برای ریوار کاور، داره برای تو مشخصی کنه از سمت خارج از سمت داخل از دیگر سمت‌ها چقدر من کاور بدم برای حالا اون میلگردی که مثلا میخوای تو ترسیم کنی، که باز این به بحث سازه‌ای کارمون برمیگرده. خب طول دیوار رو بهت داده، مساحت دیوار رو داده، حجم دیوار رو داده. این اصلا چیزایی که قابل عوض کردن نیست، من که خود دیوار رو طول و عرضش رو عوض کنی. میگه آقا یه سری آیدنتیتی میتونی به این بدی، یعنی اصلا مشخصات شناسایی بدی به این دیوار. میتونی بهش عکسی بذاری، میتونی یه کامنتی در مورد این دیوار بنویسی، یه مارکی برای این دیوار مشخص کنی. فیزینگ یا هم فازندی رو هم که جلوتر هستن با هم صحبتش رو میکنم. خب بریم اینجا. میخوام برم در مورد بیسیس اتچ تا پیس اتچ صحبت کنم، بعد ریلیتد تو مس رو بهتون بگم چی بوده، بعد ببینیم بیسیس اتچ چطوری تیک میخوره، تا پیس اتچ چطوری تیک میخوره، و حالا بعد این دوباره بقیه مورد رو با هم چیز کنم. اول بیسیس اتچ تا پیس اتچ. من یه دیوار اینجا کشیدم، یه رومی هم مشخص کردیم، ایناش اصلا مهم نیست. فهم میخوام توی این دیوار شما با این گزینه‌های بیسیس اتچت که الان خاموش تیک نداره و تاپیز اتچت که خاموشه و باز تیک نداره آشنا بشید. همین. خب من اینجا میام یه کفی رو اینجا میکشم، این خوب. یه شیبی هم به این کفم میدم. اوکی. بعد میام مثلا این دیوارامون تا چه لولی رفته بود؟ تا لول 4. بذارم این دیوارایی که برای اینجوری کشید تا لول 3 رفت. من تو لول 3 یه ذره بالاتر از لول 3 عدد لول 3 قرار میگیرم، دارم اینا رو میبینم از بالا. اینجا هم یه دونه سقف مثلا ترسیم میکنم روی این ناحیه و اوکیشی کنم. میگه میخوای اتچ، میگم اتچ. خب بریم توی نمای سه‌بعدیمون. ببینید من الان این دیوارم قبلا بوده پاک کنم. الان من این دیوارامو ترسیم کردم به این شکل، یه سقف و یه کفم براش گذاشتم. الان دیوارهایی که من ترسیم کردم رو میتونم بیام اینجا قرار بگیرم، بیام این دیوارهای من بیان روی یه تابو بزنم و یه کلیک کنم که کل دیوار رو انتخاب بشه که قبلا بهتون توضیح دادم. میتونم بگم بیاد تا لول 2، رو لول 2 واسم. الان نیومد این کارو بکنه چون اینها اتچ شدن به این سقفه وصلن. اگه میخوام این اتفاق بیفته من باید اینا رو انتخاب کنم، تبو بزنم، انتخاب کنم کل دیوارامو، اول دی اتچ رو بزنم، دی اتچ آل کنم. ببین الان من میتونم دیوارهامو انتخاب کردم، دیوارهای دورمو بریم با هم ببینیم چی شد. دیوارهای دور من همه اومد تا لول 2 چون دیگه اتچ به جایی نیستش. درست شد؟ خب حالا همین قضیه رو من میتونم بیام اینجا تبو بزنم، دیوارامو انتخاب کنم، خب بگم اتچ شه.
خب میگه اتچ به بالا بشه یا به پایین؟ میگم به بالا. میگه کجاست؟ این سقف رو براش مشخصی کنم. رفت دیوار من اتچ شد به اون بالا. حالا تاپیز اتچ منو نگاه کن، تیکش خورد اینجا، یعنی اتچ شده به این سقف من. حالا میخوام به پایین اتچش کنم. بیام یه جایی بهتر ببینی قشنگ. ببین الان دیوارای من اتچ نیست این پایینه. خب اتچ رو میزنم، قشنگ دقت کن، بیس رو میذارم اینجا رو به عنوان بیس معرفی میکنم. ببین جمعش کرد، دیوار برد گذاشت این رو، اتچش کرد، وصلش کرد به این. میخوای یه نمونه دیگه ببینی؟ نگاه کن، الان این دیوار رو انتخاب میکنم، باز اتچ رو میزنم اینجا، بیس رو میذارم. ببین الان این زده بیرون از اینجا، بیس هم و اینجا مشخصی کنم، دقیقا رفت اتچ شد به این دیگه، به بیس من اتچ شده. حالا نگاه کن، وقتی من دیوارم رو انتخاب میکنم هم تیک تاپیز اتچش خورده، هم تیک بیسیز اتچش خورده. اوکی؟ خب پس اتچ کردن هرم متوجه شدی که قضیهش چیه. حالا related to mass، قبلا جلسه گذشته رو برو نگاه کن، یه دونه هچ کشیدم توش، دیوار کشیدم، اینا به اون وصل بود، ریلیت شده بود به اون، اوماتیک related to mass میخوره. خب دیاتچ چی کار میکنه؟ ببین من یه دیاتچ نشون دادم، این الان گفتیم آقا این اتچه دیگه، این دیواره گفتیم اتچه، گفتیم هم از تاپ اتچه هم از بیس اتچه. من میتونم اینو دیاتچ کنم. خب دیگه این دیواره من نه از تاپ اتچه نه از بیس اتچه. خب چون منم چیکارش کردم؟ دی اتچش کردم. انتخابش چی کنم؟ دی اتچ رو میزنم. خب میتونم انتخاب کنم مثلا اب بالا اتچ نباشه. نگاه کن الان دیگه این دیوار اگر انتخاب کنی دیگه چیه؟ دیگه تاپیس اتچش تیک نداره، بیسیز اتچش تیک داره. میخوام اونم نداشته باشه، انتخابش چی کنم؟ دی اتچ رو میزنم، میام اینجا پایین رو انتخاب میکنم، دیگه به پایین هم اتچ نیست، جفت تیکا برداشته شد. ولی یه دی اتچ دارم، میتونم چیکار کنم؟ میتونم بیام این دیوارم رو انتخاب کنم، تبو بزنم، کل دیوارم انتخاب شه، دی اتچ رو بزنم اینجا، دی اتچ آل کنم. حالا هیچ کدوم از این 4 تا دیواری که اتچ شده بود به پایین به بالا اتچ نیستن. خب بذارید در مورد ادیت پروفایل صحبت کنیم. یه سری قاعده‌هات رو بهتون بگم. ریست پروفایل رو بگیم، وال اوپنینگ رو بگیم. یه ذره جلسه طولانی‌تر و سخت‌تریه. خب میریم با ادیت پروفایل شروع کنیم. خب ببین برم حالا اول یه سری چیزا رو پاک کنم، نیاز ندارم یه چیزایی ترسیم کنم که تا راحت بهتون توضیح بدم. ببین من اینجا دیوار میکشم، این دیوار ترسیم شو. حالا میام توی یکی از نماها قرار میگیرم، سقفمونم پاک کنم، نمامونم بکنیم نمای شمالی که تو خود دیوار رو ببین، یا یه دیوار درست شو. این دیوار رو من اگر روش دبل کلیک کنم خودش وارد ادیت پروفایل شد. این بالا رو بخون، تبا نوشته مودیفای ادیت پروفایل. یه را دیگه بریم با هم یاد بگیریم. من این ضبطه رو میزنم، برمیگردم اینجا، دیوار رو انتخاب میکنم، اینجا میزنم ادیت پروفایل و 2 تا راه داشتم ادیت پروفایل. حالا این چی کار میکنه؟ میگه تو یه دیوار داری این شکلیه دیگه. آره میگم بله. میگه بیا اینجا مثلا دوست داریم میخوایم تغییراتی تو این دیواره ایجاد کنیم. میگه مثلا بگو آقا شروع یه خط من اینجاه، پایانش اینجاه، یه همچین
مثلا آرکی دارم. اوکی، بیا اینجا این خط رو پاکش کن، نمیخوایمش. این خط رو با همین دستور تریم بلد بودیم، تریم گوشه میزدیم، اشتباه زدم، تریم بلد بودیم، تریم میزدیم که بیا این گوشه اینو پاک کن ببر. اینجا میزنم، اینجا میزنم، ای بابا جا میزنیم، اینجا میزنیم، درست شد؟ جا میزنیم، اینجا میزنیم. خب الان ببین، این الان من فینیشش کنم کارم تموم میشه، دیوارم شد این شکلی، درست شد؟ دقت کن، برام نما تیریدی هم ببینیش. ببین چه فرقی داره. من نکته بهت بگم، ببین تو چیزی که میکشی باید از این سر تا اون سرش بتونی حرکت کنی بدون اینکه فضای بازی رو ببینی یا دوراهی رو. یعنی من یه مسیر از اینجا دارم، با یه مسیر، دقت کن، با یه مسیر حرکتی کنم، با یه مسیر میام رو اینجا حرکتی کنم، میام این ور کار دور میزنم، میام بالا، دوباره برمیگردم تو این نقطه، با یه مسیری حرکتم رو انجام دادم. یعنی کلوزه، یعنی اگر تو این یه فضای بسته است با یه حرکت پولیلاین زدی، آخر سی رو میزنی کلوز میکنه توی اتوکد، این همون شکله، باید یه فضای بسته باشه. یعنی چی؟ الان من توی ادیت پروفایلم بیام اینجا یه آرک اینجا من این شکلی ایجاد کنم. آیا الان فضای من بسته است؟ نه، من از اینجا حرکت کنم بیام اینجا یه دورایی دارم، از این ور برم یا از این ور برم، فضای من الان بسته نیست. خب بذار یه کاری کنم، من یه خط دیگه اینجا اضافه کنم، به این شکل. آیا فضای من بسته است؟ نه. چه فرقی کرد؟ باز من اومدم اینجا اینو دوتا رو من دارم، اما یه گزینه داریم. خب چیکار میکنه؟ میاد برای ما اسپلیتی کنه دیگه، اینا رو قبلا کار کردیم. یه اسپلیتی زنم، میگم از اینجا این رو از اینجا به اینجا اسپلیت کنی آیتم، قشنگ اینجا شو مشخصم، از اینجا به اینجا. فکر کنم از گزینه اسپلیت خارج شد. خب درست شد. یه دونه هم از این ور میام اینجا به اینجا، درست شد. حالا ببین دیگه الان اون شکل تو قابلیت اینو داره که جدا بشه. متوجه شدی چی میگم؟ ببین ما المانمون رو انتخاب کردیم، گفتیم چی؟ اسپلیت شد. نیا کن، البته من الان اینجا 2-3 تا تیکه شده، من این تیکه رو باید حذف کنم. این الان حذف شد، این تیکاش، این تیکش هم حذف شد. ببین شد 2 تا المان، بسته هم هست نوع حرکتش. من اینو میزنم، ببین 2 تا المان به تو داد، فضای بسته. برگردم کنترل زد بزنم یه چیزی رو ببینی. قبل از اینکه من اینا رو اسپلیت کنم یا حذفشون کنم، اگه میخواستم فینیش کنم به من میگفت تو یه فضایی نداری که بتونی اینا رو فینیش کنی، با مشکل مواجه میشی، نمیتونی این حرکت رو انجام بدی. خب و این کار واسه من انجام نمیداد. خب اوکی، پس دیدیم که باید حتما حرکتی که میکنی یک فضای بسته رو داشته باشی، ایجاد کنی، و ما این 2 تا تیکه رو از هم جدا کردیم. نگران اینا نباشید،
چون جلوتر بارها دیوار میکشیم با همینا، حتما اینا رو میبینید. اما بریم سراغ یه گزینه دیگه، ریست پروفایل. یه چیز فقط قبل از اینکه از سراغ ریست پروفایل داشته باشیم، من رو تو ادیت پروفایل این دیوار یه دونه دایره اینجا میکشم، اینجا یه دایره هم اینجا میکشم، یه دایره هم مثلا اینجا میکشم. ببین من یه نکته بهت بگم، من الان فضای بستم هنوز با همون حرکت یه فضای بسته دارم، به دورایی نمیخورم. اینایی که اینجا میکشی مهم نیست، اوکی کن، بیا برگردش تو خالی، مثل حالت اوپنینگش کرد برات، درست شو؟ پس به فضای بسته من اینجا لطمه ای وارد نمیشه، درست شد؟ خب حالا انتخابش کن، ریست پروفایل رو بزنی ریست کنه برات، برمیگردی به همین دیواری که داشتی، تمام شد. یه وال اوپنینگ دارم، این چی کار میکنه؟ هیچی، میای اینجا میتونی اوپنینگ های مستطیلی بکشی، بازشو بکشی تو دیوارت. یه چیزی یادت باشه، برای پنجره بازشو ترسیم نکنی ها. پنجره خودش وقتی میخوای بزنی، وقتی میزنی خودش بازشوشو ایجاد میکنه، نیازی شما بیا اینجا برای اینا بازشو تعریف کنی ها. بازشو رو میبینی جلوتر، حالا مثلا کجا برامون کاربرد داره. خب آقا من این وال اوپنینگره که میتونستم بیام تو ادیت پروفایل یه مستطیل اینجا بکشم خودم، برای من یه دونه وال اوپنینگ ایجاد میکرد دیگه. چه نیازی بود مثلا من بیام حتی یه وال اوپنینگی بذارم اینجا برای خودم؟ مثلا چه کاری برای من انجام میده؟ ببین اوکی، این در مورد این دیوار شما صدقی کنه، درسته، ولی فرض کن من اومدم یه دیواری میخوام بکشم، یه دیوار اینطوری آرک مانند، بیا تو تیریری نگاش کن، الان اینه دیگه. خب روش کلیک کن، ادیت پروفایل دیگه نداره این دیوار، دیگه ادیت پروفایل نداره. اگر میخوای رو چیزی بازشو ایجاد کنی باید با وال اوپنینگ این کارو بکنی، به این شکل. دیگه با ادیت پروفایل نمیتونی روی این دیوار اوپنینگ ایجاد کنی. وال اوپنینگ رو کلیک کنی، میاری یه جا رو انتخاب کنی، حرکت کنی اینجا، مثلا اوپنینگی که میخوای رو روش ایجاد کنی. پس واسه همین باید آیتم وال اوپنینگت هم وجود داشته باشه. خب گفتیم تو دیوار دایره شکل هم ادیت پروفایل غیر فعاله و نمیتونی ازش استفاده کنی، دیواری که حالا آرکی شکل باشه، دایره شکل باشه، به این شکل. خب من تمام توضیحاتی رو که باید به شما میدادم برای این جلسه رو گفتم. در حقیقت اومدیم پراپرتیز رو کامل گفتیم، آپشن بار دیوارا رو گفتیم، اتچ کردن دیوار یا دی اتچ کردن دیوار رو به یه سقف به یه کف گفتیم و ادیت پروفایل رو اومدیم توضیح دادیم، وال اوپنینگ رو هم براتون شرح دادم. اگر سوالی داری، نکته‌ای داری، چیزی میخوام پرسید، این پایین واسه من کامنت بذار. اگر هم که میخوای تو واتساپ هم این پایین گذاشتم، میتونی واسه من اونجا سوالتو مطرح کنی. در آینده ای نه چندان دور هم میتونی روی سایت ما به ما تیکت بزنید و پرسش هاتون رو اونجا مطرح بفرمایید. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشین. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.